سلام علیکم یارو دوستان محترم هواداره کنار. بعد شما نمی صفر را من تو حال نفهمیدم که برای چی است. اینا حاضر نبکک این همی ژیگولی اومده است بود سوینده همین لبی راهنده ادمو استوده است. یک طرفی راهنده استوده دیگه ادمو بوده است. اینو فهمم استوهای راه بودن از غفورف. این 50 متر به یک تم خیلی بای میکر است. همون طرف سر کردن من بفکرم از زرافشان یکی استرکانده می سپلاشنای همیشه اسفال میکنیم گفتوده است. از روی پرسش های من همین آدم را پرسیدم که چی است این رزمتیه که شما یک کاره در اینجا برای چی است گفته پرسم میگه که اینجا سپلاشنای ما اسفالت میکنیم. بهترین میشه اولی میشه گفتم اگر اسفالت شود همین راه و پررگیش از روی گفتی همین استوها من همین کلاناشون هست همین کرتدار حضور پیش خلوپون که بتون کندگی هستم همونجا وای کسیده ananı jülünü tez yaklı birer kholi kun چند چاخ کرده استوها این یک خوش خبر بود برای مردمی منطقه یکم چسکا ندیدیمش دوستان خدا خواهد بر شما همین راه کمی آباد کرد سایان دوستان عزیز من میگوید که آبادی نشسته میشه همین راه خدا خواهد همین سر کرده تا طرف بوستان 8 کیلومتر تعمیر میکنه. من این مردم خدمت کرده خوک ریخت شده امروز میبینید پگاه فردا اسفالت شده است نزدیک خلوپون که نمیگذاشتم همینجا هم موشنا به صحرا و چمنا را میگذارد. بیا خدا خواهد تعمیر راه هم به فکرم سر میشد به مناسبت قدوم حضرت. وقتی پیش خلابونتی کنسالی هم فعالی خواهدم یک بهبودی است برای شوفیرها شوفیرهایی که نیستید میبینیم این راه خدا خواهد تعمیر میشه. گفتن تقریبا 8 کیلومتر راه تعمیر میکنه نچید راست بوده همین گفت